بسم الله الرحمن الرحیم. چند نکته برادران و عزیزان برای اهمیت اربعین ابا عبدالله علیه السلام میخواهیم در خدمت شما عرض کنم. اول خو یک روایت را در خدمت شما میخواهیم بیان کنم که امام صادق علیه السلام فرموده که هر کسی که پیاده طرف زیارت امام حسین علیه السلام موره و قدم بالمونه، برای هر قدمشی یک حسنه لکای میشه، یک ثواب لکای میشه. باز از امو روز که نیت مونه که ما برای زیارت ابا عبدالله علیه السلام بروم، دو ملک قرار میده که موکل جور میشه و هر حسنه یا هر کار خوبی که میخوایی انجام بده فورا نوشته میشه و کارهای بد چی حذف میشه، ختم منشیره. این یک حدیثی که از امام صادق علیه السلام. بعض یک حدیث دیگه ایه که وقتی زائری ابا عبدالله علیه السلام برای زیارت امام حسین علیه السلام موره، امام محمد باقر علیه السلام نقل مونه و روایت گفته که هر زائری که به زیارت امام حسین علیه السلام موره و زیارت مونه و خصوصا هم پیاده روی موره، روز قیامت یک نور از منه چهره زائری ابا عبدالله علیه السلام بر میشه که شرق و غرب را روشن مونه و در روز قیامت و در عالم محشر تمام افرادها بلا استثناء تمام افرادها ایرا تمنا مونه که کاش مو هم زائر ابا عبدالله علیه السلام مو بودی. لذا این دو روایت اهمیت ابا عبدالله علیه السلام را زیارت چی برای از شما بیان مونه. خب این خو اهمیت شد، لیکن از من اون نکته‌ای که می‌خوایم در خدمت شما بیان کنم و نهایت ضروریه و زائران ابا عبدالله علیه السلام باید توجه داشته باشه، باید با معرفت زیارت کنه. معرفت یعنی چی؟ به طور به زبان ساده و بالکل سیمپلیه که معرفت یعنی اطاعت ابا عبدالله علیه السلام و پیروکاری حقیقی ابا عبدالله علیه السلام باید خود جور کده واپس باید به صورت یک انسان صحیح و به صورت یک انسان محب صحیح در وطن خو باید و او کردارها و سیره خود ابا عبدالله علیه السلام را و دیگه اهل بیت علیهم السلام را باید اداپت کنه و اختیار کنه. برای از این که اشکالات و شبهاتی که درباره زیارت امام حسین علیه السلام وارد شده و که مردم در مونن و ایتیستا و سیکولرز و روشن خیال افراد مونن، باید مو اینها را موتور جواب بده که وقتی که از زیارت آمادی بعد از او باید به طرف غربا، به طرف فقرا، به طرف نادار افراد مخصوصا باید توجه داشته باشیم. حتی اگر ولیمه مونیم باید غریبا را دعوت بدیم، فقیرا را دعوت بدیم، بیوه‌ها را باید دعوت بدیم، به طرف از نامو باید رجوع کنیم و اونها را مواظب شی باشیم، خیال کنیم تا یک و از یک طرف اشکالات و شبهات که نامونن اونها هم دور شونه و از طرف دیگر ای که واقعا هم حقیقتا هم پیام ابا عبدالله علیه السلام زیارت شیمیه که ما باید یک سوشل لایف یک کاری کنیم که به فقرا باید به غریبا باید برسیم و من جامعه ازمو من معاشره ازمو غریبا و فقرا واقعا بسیار زیاد شده و بیلنس هم بسیار خطرناک، حتی که فاصلهش زیاد شده، یک طرف امیرها زیاد شده رای دیگر طرف غریبا زیاد شده رای. لذا پیام اربعینی ها که رفتن قدم قدم که بالمونن و اونج مهمان نوازی ها که میگن از طرف شیعیان عراق و از طرف دیگر شیعیان ابا عبدالله علیه السلام از اونها یاد بگیرن مهمان نوازی را. اموتر که الحمدلله مؤمنین کویچه که باب الرضا گفته موشه کویچه و زائرین را خدمت چی مونه و بسیار در احسن طریقه خدمت چی مونه، تمام بر چڑ که ای زائران را خدمت چی کنه و هر کس که در خلاف زائران ابا عبدالله علیه السلام یگو جمله مگه یا یگو گپ مگه باید در خلاف یزو آواز بلند چونه و اونها را مذمت کنه و نیله که ارتباط بین شیعیان پاکستان که در جور شده رایه که مضبوط جور شده و گو کس باید ایرا کمزور کنه. انشالله امیدوار هستم که مو از زیارت ابا عبدالله علیه السلام چی اونهایی که رفتن چی اونهایی که جا ماندن سبق بگیری و یک انسان صحیح و یک انسان با معرفت جور شونیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.